نتیجه 0-0 هم نتیجه خوبی نیست برای تیم شهرداری یاسوج. اشتباهی رو انجام میدن در مقابل دروازه. فرصت یکی از بازیکنان نساجی چیکار کرد؟ پشت دروازه داشت خودش گرم میکرد، نذاشت توپ وارد دروازه خالی شهردار یاسوج بشه. ببینید که نظر داور چیه، چه اتفاقی، یعنی چه نتیجه و تصمیمی رو داور مسابقه برای این حرکت در نظر خواهد گرفت. با کمک صحبت میکنه و کارت قرمز به فکرم نجاتی بازیکن شهردار یاسوج که اخراج میشه در این حرکتی که انجام داد. تقریبا همه بازیکن شهرداری توی دروازه قرار گرفتن، وسطشون هم هوری قرار گرفته. ببین که با این توپ چه میکنن شاگردان نادر دست نشان. یه لحظه بیرون میاد، حالا این ضربه که توپ گل نمیشه و موقعیت خوب نساجی از دست میده. از بیرون اومدین و حال مانع گل شدن توپ شدین. والا این تنها کاری بود که میتونستم برای تیم انجام بدم، دیگه تمام توانم بود. تو اون لحظه فقط همین کار ازم برمی اومد. یعنی غیر ارادی بود؟ دقیقاً. یعنی فقط خودم رو تو زمین احساس کردم انگاش، چون دیگه واقعا بحث مرگ و زندگی بود برای تیم ما که متاسفانه بازم فایده‌ای نداشت. این صحنه حال اتفاق افتاد، جریمه یا محرومیت هم داره؟ هر چی باشه دیگه مهم نیست. منم واقعا نمیدونم به لحاظ ذهنی اون بازیکن ما چه فکری کرد، اومد اون توپو در آورد.